سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به یه ویدیوی جدید. توی این ویدیو قراره که با هم یک طراحی خیلی جذاب داشته باشیم و این طراحی روسری هستش و من حالا روی همون پروژه‌ای که با هم کار کردیم میخوام این روسری رو هم روی همین کاری که با هم طراحیش کردیم انجام بدیم. قبل از شروع دوباره ازتون میخوام که کانال رو به دوستاتون معرفی بکنین، سابسکرایب کنین، لایک، کامنت فراموش نشه و بریم سراغ طراحی. همه این کارمو فریز میکنم تا تمرکز فقط روی قسمت روسری باشه. خب برای طراحی روسری پیشنهاد من اینه که موی آواتار رو بردارین، چون موقعی که حالا بخوایم روسری رو کامل روی سرش داشته باشیم، موها چون یه حالت آبجکت داره باعث ایجاد مزاحمت میشه و کارمون اصلا تمیز در نمیاد. برای همین روی موی آواتار راست کلیک کنین و دلت اکسسوری رو بزنین تا آواتار رو بدون مو داشته باشین. یه پارچه جدید اضافه میکنم، اس رو میزنم و یک مربع اضافه طراحی میکنم، یا میتونین روی صفحه کلیک بکنین و حالا اندازه‌ای که مد نظرتون هست رو اضافه بکنین. به عنوان مثال من میگم 1000 در 1000 باشه، یعنی 1000 متر در 1000 متر، یا فکر میکنم 10 سانتی متر در 10 سانتی متر باشه. خب اینو اوکی میکنم. ببینین این الان باید یک فرم روسری داشته باشه که در حالت حالا رئال وقتی میخوایم اون روسری رو سرو کنیم یک فرم مثلثی میگیره. خب پس من میام چیکار میکنم؟ جی رو میزنم و از این قسمت تا اینجا یه لاین اضافه میکنم. بعد میام توی این قسمت فولد ارنجمنت رو انتخاب میکنم، میام اینجا و اینو به این شکل برمیگردم. خب که یه همچین حالتی باشه. بعد اینو به این شکل برمیگردونم، از نمای ساید دوباره به این شکل اینو میارم اینجا جاگذاری میکنم. خب یه سیمولیت میزنم. برای اینکه این نیفته خب من میام چیکار میکنم؟ توی این قسمت ما یک تک داریم که حالا یه مثلث کوچیک زیر این قسمت داریم. خب روی این قسمت نگه دارین، قسمت تک آن آواتار براتون نشون داده میشه که من اینو انتخاب میکنم و میگم که این قسمت روسری روی این قسمت فیکس بمونه و الان این نمیفته. خب یه دونم میگم اینجا فیکس باشه، یه دونم این قسمت. خب حالا میتونیم بریم سراغ این که این روسری رو روی سرش اوکی کنیم. من میام اینجا روی این قسمت نگه میدارم، پین باکس رو انتخاب میکنم، یه دونه اینجا کلیک میکنم تا خیلی راحت تر بتونم اینو اینجا حرکت بدم. خب اینو میذارم اینجا بمونه، اینو قشنگ به این شکل تر و تمیز اینجا اوکیش میکنیم. بعد میام اینجا دوباره تکان آواتار رو انتخاب میکنم، یه دونه اینجا به این سمت اینو فیکس میکنم که قشنگ دیگه این تر و تمیز اینجا بمونه. خب بعد میایم سراغ این یکی قسمت، اینجا رو هم قشنگ اوکیش میکنیم. این خطه رو به نظرم دیگه میتونیم برش داریم و نیازی نداریم بهش.
خب برای اینکه حالا ببینم که کارمون چجوری وایساده، من اینو میذارم روی پارتیکل 5 که اون شکستگی از بین بره. خب الان فرم خودش رو خیلی قشنگ نشون داد. من میام اینجا این ادیت تک رو میزنم، این قسمت رو پاک میکنم که اون شکستگی ها و بد وایسادنه بره، چون دیگه روی صورتش فیکس کردیم و مشکلی توی این قسمت نداریم. خب این قسمت رو هم میتونیم درست کنیم که خیلی کشیده نشه. خب این از این قسمت. حالا من میخوام یک حالا طرح یا گرافیکی رو روی این قسمت ایجاد بکنم که حالا میتونین هر عکسی که دوست داشتین انتخاب بکنین، بک‌گراندش رو پاک بکنین، چه توی فتوشاپ چه توی حالا هوش مصنوعیایی که بک‌گراند رو پاک میکنن، این قسمت رو براش حذف بکنین و به عنوان گرافیک روی کارتون داشته باشین. حالا من یه نمونه رو انجام میدم که بدونین چجوری میشه. روی این قسمت کلیک میکنین و اون حالا فولدری که اون عکس رو سیو کردین براتون باز میشه و این پوشه‌ایه که من میخوام یکی از این لیس ها رو داشته باشه. من اینو انتخاب میکنم. خب اوپن رو میزنم، به عنوان مثال میام اینجا اینو اوکی میکنم. برای اینکه میخوام یه خورده اون تکسچر خیلی بهتر خودش رو نشون بده، به عنوان مثال میخوام اینجا باشه. خب فعلا سایزش رو تغییر نمیدم و میام توی قسمت آبجکت براوز و خود اون گرافیک رو انتخاب میکنم، میام توی قسمت نورمال مپ و همون تکسچر رو دوباره توی قسمت نورمال مپ هم اضافه میکنم. توی قسمت دیسپلیسمنت و اگه بک‌گراند مشکی داشتین میتونین اوپاسیتیش هم همون طرح رو اضافه بکنین تا این قسمت براتون حذف بشه. خب بعد میام توی این قسمت این تیک رو آن میکنم تا حالا هر رنگی که خودم دوست داشتم برای کارم در نظر بگیرم. سایزش رو بیشتر میکنم به این شکل و یک رنگی رو هم براش در نظر میگیرم و توی قسمت دیسپلیسمنت مپ اینو میذارم روی 3 و برای خود کار هم یه همچین رنگی رو در نظر میگیرم و میذارمش روی حالت 60 که یه حالت توری داشته باشه. خب حالا میریم داخل رندر تا حالا ببینیم که کارمون چجوری دیده میشه و به این شکل میتونین حالا روسری که مد نظرتون هست، شال برای کارهاتون طراحی بکنین. طراحی شال هم دقیقا این روسری است، فقط حالا توی ابعاد مستطیلیه و این هم از تکسچری که برای حالا کارمون در نظر گرفتیم. و به این شکل میتونی این کار رو داشته باشی. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. منتظر نظراتتون هستم و خسته نباشی.